سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان برنامه وطن. خوشحالم که من علی مهربانی مهمان خانه شما هستم. امروز سه‌شنبه 29 اردیبهشت. خب وقتی نگاه میکنیم به شرایط کشورهایی که در واقع مشابه بوده وضعیتشون مثل ایران ما، درگیر جنگ بودن، حکومتشون حتی اگه دیکتاتور بودن، حتی اگه توتالیته بودن و مشکلاتی رو داشتن، سعی کردن توی این شرایط جنگی بیشتر در واقع به مردمشون توجه کنن، اون سختگیری ها و ایدئولوژی که داشتن و برای حفظ نظام خودشون در واقع نسبت بهش سختگیری کمتری داشته باشن. اما داخل ایران شرایط کاملا متفاوته. داریم میبینیم جمهوری اسلامی بیشتر سعی میکنه در واقع تهدید کنه، اضطراب و ترس اجتماعی رو بالاتر ببره، فضا رو امنیتی کنه، چون شما هم با من هم نظر هستید دشمن اول سپاه پاسداران جمهوری اسلامی مردم داخل ایران هستن و بعد از اون آمریکا و اسرائیل و کشورهای عرب هم که خب بهش عرب منطقه هم در واقع بهش اضافه شدن. همینطور تعداد در واقع بلک لیست دشمنان جمهوری اسلامی داره میره بالا. در همین راستا ما امروز میخوایم صحبت کنیم اصلا دلایل امنیتی شدن فضای داخلی چرا داره این کارو میکنه. از سر استیصال ترسش هستش یا در واقع میخواد قدرت نمایی بکنه جمهوری اسلامی؟ با مهمان بسیار خوبی که خواهیم داشت من به شما در ادامه برنامه معرفی میکنم. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ موضوع اصلی برنامه امشب برنامه وطن، خب از تقریبا یک ماه و نیم پیش میشه بعد از مشکلاتی که برای ماهواره یاست به وجود اومد و ما دلایلش هم هیچ پاسخ روشنی نه شبکه ما دیگر شبکه ها هم نگرفتن، اما به نظر میرسه که در واقع امنیتی بوده باشه. ما نقل مکان کردیم، یه خونه تکونی کردیم تو شبکه بعد از سالها و اومدیم رو ترکمن عالم. خب شما نیاز نیستش جهت ماهوارتون رو تغییر بدید و تنها باید فرکانس های جدید رو وارد کنیم. یه ویدیویی داریم که توضیح داده شده و جهت ماهواره، اطلاعات و جزئیاتی که نیاز هست شما داشته باشید توی ویدیو هست. چند ثانیه‌ای هم مکس میشه که بتونید عکس بگیرید، نه فقط برای خودتون، برای اینکه با دیگران هم بتونید به اشتراک بذارید. بریم با همین ویدیو رو ببینیم، از فرکانس جدیدمون برگردیم و شروع کنیم برای صحبتی که امشب در نظر داریم با مهمان خوب برنامه. قابل توجه همراهان گرامی و بینندگان عزیز در شبکه 7 به اطلاع میرسانیم فرکانس پخش ماهواره‌ای این شبکه تغییر کرده است. برای دریافت برنامه‌ها لطفاً گیرنده ماهواره‌ای خود را با مشخصات جدید تنظیم نمایید. ماهواره ترکمن‌عالم 52 درجه شرقی، فرکانس 11420، پولاریزاسیون عمودی، سیمول ریت 27500. فرکانس جدید را در گیرنده خود وارد کرده و این اطلاعیه را با دوستان خود نیز به اشتراک بگذارید. بله، همونطور که در واقع تو ویدیو هم گفته شد نیاز نیست جهت رو شما تغییر بدید. هم جهت هست با ماهواره یاست. بچه هم لطف کردن عزیزان تیم کارگردانی براتون زیرنویس کردن فرکانس و اطلاعاتی که نیاز هست، نه فقط برای خودتون، برای عزیزان، دوست، آشنا، همسایه، هر کسی که نیاز ببینید و صلاح میبینید به اشتراک بذارید، چون خیلی ها نمیدونن. سوشال مدیا هم قطع 95% مردم داخل ایران حتی اگه سیم کارت سفید و حکومتی نباشن به دلیل هزینه‌های بالا که برای تعرفه‌های اینترنت و در واقع کانفینگ و وی پی ان هستش نمیتونن دسترسی داشته باشن. پس اطلاع رسانی محدود میشه و خب چه اطلاع رسانی بهتر از در واقع کلامی باشه، این شکلی انتقال بدیم به افرادی که نیاز هست. ممنونیم از شما که توی این قسمت دارید بهمون کمک میکنید و بریم سراغ موضوع برنامه‌مون. همونطور که صحبت ابتداییم گفتم، مهمان امشب برنامه ما جناب دکتر توماج آریان هستن. ایشون دکترای علوم سیاسی دارن و خیلی خوشحال هستیم جناب آریان که با شما همراه هستیم. خوش اومدید به برنامه وطن.
درود بر شما جناب مهربانی گرامی، درود بر ملت ایران، در خدمتتون هستم. عزیزید، متشکرم. جناب آریان، خب حالا اون صحبت اولیه من اصلا بذاریم کنار. شرایط تو ایران هر چقدر که در واقع فضا داره خارج از ایران و تو منطقه سخت‌تر میشه، جنگ تنش بالا رفته، ما 2 جنگ رو سپری کردیم و در آستانه سومی هستیم، داریم میبینیم فضای داخل ایران داره امنیتی تر میشه و انگار حکومت اصلا فوکوسش و توجهش رو بیشتر گذاشته روی اینکه ترس رو در واقع تو جامعه ایجاد کنه. خب با راهکارهایی که داره، اعدام‌های در واقع مشابه دهه 60 بدون هیچ قواعد و قانونی، فضای امنیتی. و من سوالی که میخوام از شما بپرسم که این اصلا تو دی ان ای جمهوری اسلامیه، این ایدئولوژی جمهوری اسلامیه، یا نه واکنش حکومت هستش به این شرایط از ترسی که داره از مردم کشور خودش، حالا کشوری که داره حکومت میکنه، نمیتونیم بگیم کشور خود سپاه پاسداران جمهوری اسلامی. بله، ببینید، ما اگر تاریخچه جمهوری اسلامی رو نگاه کنیم میبینیم که در شرایط بحرانی همیشه از خشونت عریان استفاده میکنه. در سال 1360، هم در سال 1367، هم در سال 88، هم در سال 96، 97، 98 و 1401 و همینطور 1404 ما دیدیم وقتی در تنگنا قرار میگیره بسیار بسیار از خشونت عریان استفاده میکنه. بار اولش نیست سرکوب، اعدام ها هم بار نخستش نیست. ما در سال 60 تعداد زیادی رو دیدیم حتی بدون محاکمه و همون شب اعدام میکردن. همینطور در سال 67 بیش از 3500 تا 4000 نفر رو در طول 1 ماه بردن و اعدام کردن، کسانی که حکم زندان‌های کوتاه مدت داشتن و خیلی‌هاشون هم آزاد یعنی حکمشون تمام شده بود و باید آزاد می‌شدن. می‌بینیم که این حکومت با اعدام و خشونت از اول بوده و داره ادامه میده. روش جمهوری اسلامی این خشونت هستش و این اعدام‌های بسیار بسیار خشن. علتش این هستش که ببینید حکومت‌های ایدئولوژیک، مخصوصا حکومت ایدئولوژیک اسلامی، بر اساس ترس بنا شده. یک آیه هست در قرآن که میگوید النصر بالرعب، یعنی پیروزی در سایه ترس به وجود میاد. جمهوری اسلامی چون یک ایدئولوژی اسلامی هستش، از این آیه قرآن کاملا استفاده میکنه و عمل میکنه. حکومت وحشت، حکومت ترور و حکومت ترس باعث میشه که همه سکوت کنن، همه ساکت باشن و یک جامعه کاملا ساکت و آرامی رو به جمهوری اسلامی اداره بکنه. البته خب موفق هم نبوده در بیشتر موارد، ولی سعیش برای هستش که با ترس، رعب و آرامش ظاهری بتونه حکومت کنه. چون این حکومت اقلیت هستش و این حکومت اقلیت نمیتونه اکثریت جامعه رو قانع کنه برای ادامه حیات خودش. و ما میبینیم که همونطور که باز هم این ایدئولوژی اسلامی است، میبینیم که اسلام هر جا رفته همین روش رو به کار برده، هم در بعد از فتح ایران، هم در بعد از فتح مصر و هم دیگر کشورها. میبینیم که یک حکومت کاملا وحشت انگیز ایجاد کرده و صده ها بر ایران و مصر حکومت کرده. ما می‌دیدیم که بعد از مدتی حتی آمد و زبان مصر هم از بین رفت و عربی شد. حالا اینکه ما داریم فارسی صحبت می‌کنیم بر صورت مقاومت نیاکانمون بوده که این گونه هستیم، ولی اساس اسلام بر وحشت. بله درسته، حرف از اسلام شد. حکومت اسلامی، ایدئولوژی که در واقع اسلام با خودش میاره، در واقع خالی از لطف نیستش. 2 ویدیو رو بریم ببینیم که مرتبط هستش با شرایطی که این شبها حکومت راه انداخته، این سیرکی که در واقع در خیابان‌ها و کوچه‌های ایران راه انداختن. بریم ببینیم، بعد من میخوام تو همین رابطه از شما سوالی داشته باشم.
شمشیر پیل افکنی رهسوار ماشاءالله ای غیرت ذوالفقار ماشاءالله. امروز روز دختر، نیروهای هوافضای ایران پهباد 136 رو برای ما صورتی کردن به یاد دختران شهید مینا. یه مجید نخزه با موشک صورتی تلاوی و شخ بزن. شما الان به تیم مذاکره کننده اعتماد دارین؟ ما فقط میدون رو نگه میداریم دیگه، حرفمون رو تو میدون نشون میدیم. الان واسه اینکه مثلا یه توافقی بشه خواهش میکنم من 2 روز اومدم محکم بزنه، ما هستیم در هر جای جهان دنیا. اصلا اتفاقا ایران فیروز بر من اصلا اینا مهم نیست. اینم پرچم مقاومته. حالا علاوه بر همبستگی با فلسطین نشون دهنده اینه که ما مقاومت میکنیم دیگه، بالاتر از فلسطین که نیست. فکر نمی‌کنم مردم الان از اینجور چیزا بترسن. یعنی برقمون رو از دست بدیم، هر چیزی رو که از دست بدیم. بله جناب آریان عزیز، دیدید شما در واقع این سیرکی که جمهوری اسلامی جدیداً راه انداخته شرم و ننگ باد بر حکومت و حامیانش. حجابا رو دیدید. حالا ما حرف از اسلام داشتیم میزدیم، نمیدونم اسلام به خطر نمیفته تو چنین مواقعی. ما سالهای گذشته خواهران و مادرانمون، دخترانمون تو خیابون شاید خیلی با حجاب کاملتر و پوشش بهتری که از این افراد ما دیدیم حامیان حکومت، گشتای ارشاد گرفتشون، دستگیرشون کرد، توهین و اهانت کرد بهشون. مهسا امینی و هزاران هزار دختر دیگه آسیب دیدن، کشته شدن، به قتل رسیدن و جمهوری اسلامی الان داره استفاده میکنه. من اصلا در رابطه با انتخابی که این افراد کردن، حالا به چه دلیل، برای 1 کیلو برنج، برای بنزین رایگانه، برای روغن، برای چند هزار تومن پوله که خودشونو فروختن، شرفشونو فروختن و شبها توی این شرایط که شرکت میکنن، کاملا هم از بحث‌های سیاسی به دورن دیگه. مشخص بود اصلا جوابا و صحبتاشون. پس شما صحبت از حکومت اسلامی کردید، از اسلام کردیم. چه جور جمهوری اسلامی اصلا آیینشون، این حرفشون، صحبتشون از قرآن و اسلامه؟ پس این شرایط چی میگه؟ این سوال اول هم هست. بازم من سوال دارم نسبت به این ویدیوها، برامون خیلی جالب هستش. ببینید، من الان این ویدیو رو که نگاه کردم، ابتذال رو در این ویدیوها دیدم. ببینید شما وقتی که از رنگ‌های شاد استفاده می‌کنید، این رنگ‌ها برای شادی هستش و برای جشن. من تا حالا در عمرم ندیدم که شما یک سلاح رو، یک وسیله کشتار، یک کشوری بیاد این رو رنگ کنه، مثلا سبزش کنه، آبیش کنه، صورتیش کنه و این رو به صورت جشن بیان در خیابان بگردونن. بله. این وسیله کشتاره. شما کجای دنیا دیدید مثلا چاقو و قمر رو مثلا صورتی کنن، با چاقو و قمر بیان تو خیابون و برقصن؟ این پهپادها وسیله هستش. پهپادها معمولا بیشترشون انتحاریه. بله. و اگر که پدافند نباشه، یک پهپاد میتونه تا 100 نفر رو راحت بکشه. بله. این من نمیدونم چه شادی و جشنی توشه که این مسلمانان این گونه دور این وسایل کشتار جمع میشن و میرقصن. بحث بعدی این هستش که ببینید، این بحث رنگ صورتی و جنبش صورتی یک جنبش ضد جنگ مارکسیستی کمونیستی هستش که در اروپا هست و اینها معروف هم هستن. اینها ضد جنگن، مارکسیستن و اتفاقا بسیار بسیار طرفدار جمهوری اسلامی هستن. بله. و ما میبینیم که این رنگ‌های صورتی الگوبرداری از اون جنبش صورتی هستش که ضد جنگ و بسیار بسیار هم فعال. ما در فکر میکنم دیروز یا پریروز بود که در کنفرانس پولیتیکو در امریکا یکی از این طرفداران جنبش صورتی آمد و شروع کرد به شعار دادن و مخالفت خودش رو با حمله به ایران انجام داد. برای همین این خط
مارکسیستی اسلامی رو ما در تمام دنیا میبینیم که چگونه این مارکسیست ها و اسلامیست ها در یک اتحاد نانوشته با هم در جهت منافع شر قدم برمیدارن و متاسفانه تعدادشون هم کم نیست، در کشورهای زیادی هستن، قدرتشون هم بالاست و واقعا باعث تأسف هستش. بله واقعا چه پیوند خونینی که با هم دارن، حالا از ربان صورتی و آیین و در واقع نمادهای صورتی رسیدن به موشک و پهپاد صورتی و آبی و همونطور که شما اشاره کردید. یه موضوع دیگه که برای من تو این ویدیو، خب همه ما که در واقع دوران تحصیلمون رو داخل ایران گذروندیم تجربه کردیم اینو. از سن پایین یه بچه‌ای بود تو ویدیو، فکر کنم شاید 4-5 سالش بود، درست نمیتونه صحبت کنه و اون که بچه گناهی نداره، اونم بازیچه در واقع این پروپاگاندا و ایدئولوژی شده، شروع میکنن به ماها یاد میدن که مرگ بر اسرائیل، آمریکا، شخ بزن تل‌آویو و با این موشک. بچه‌ای که الان باید فارغ از تمام این صحبت ها روی تربیتش، روی دانشش فوکوس بشه، از زندگیش لذت ببره، میاد توی چنین محیطی و چنین خزعبلاتی رو در واقع بهش یاد میدن و اونم خب تکرار میکنه. بچه درکی نداره، تجزیه و تحلیلی نداره و تمام ماها که تو سر صف مدرسه باید بدون گفتن اینا تو هوای منفی سرمای زمستون نمیتونستیم وارد کلاس بشیم تا این شعارها رو نمیدادیم. اما نتیجه رو ببینید، وقتی تجزیه و تحلیل رو یاد میگیره بچه، شروع میکنه تو سن نوجوانی و جوانی در واقع. شما شهیدان رو ببینید، جاویدنامه رو ببینید، سناشون رو، تمام کسایی که حکومت سرمایه گذاری عظیمی کرد تو کتب درسی، حالا تو پروپاگانداش، توی مدیایی که صدا سیمایی که برای خودش داره، اما هیچ نتیجه و میوه‌ای نداره. یعنی شاید از هر چند صد هزار نفر تعداد انگوش شماری هستن که باور میکنن و تاثیرگذاری. چی شده که این حکومت به این درجه از خفت رسیده، شکست رسیده که نمیتونه مردم ایران، شاید بتونه رسانه‌های خارجی رو گول بزنه، شاید بتونه افرادی که حالا از سمت در واقع حزب چپ هستن، از حمایت میکنن از آزادی بیان و دموکراسی و نه به جنگ و حالا از این قبیل فعالیت ها، اونا رو همراه خودش کنه، اما مردم داخل ایران اصلا فایده ای نداره و همراه نیستن. چرا این اتفاق داره میفته؟ چرا هیچ میوه و ثمره ای نیستش؟ ببینید، جمهوری اسلامی جنگ روایت ها رو باخته جناب مهربانی و در داخل کشور جنگ روایت ها رو کامل باخته. نمیتونه که اکثریت مطلق جامعه رو قانع کنه برای رفتارها و سیاست‌هایی که در داخل و خارج از کشور داره انجام میده. ببینید، البته این پروپاگاندا و این تکثیر ایدئولوژی یک سری فایده ها هم برای جمهوری اسلامی داره. ببینید، در دیما، جنبش دیما 1404 روایت ها میگن بین 15 تا 50 هزار نفر در 2 روز کشته شدند. روایت های مختلف میگن. اینها رو چه کسانی کشت؟ اینها رو همین افرادی کشتند که به شستشوی ایدئولوژیک جمهوری اسلامی داده بود در مدارس، در دبیرستان‌ها و دانشگاه و اینها رو جذب کرده بود و به اینها سلاح داد و اینها آمدن در روز واقعه که روز حساسی بود برای جمهوری اسلامی، آمدن و روی هموطنان خودشون آتش گشودند. این نشون میده که این ایدئولوژی تاثیر داشته برای جمهوری اسلامی. این پروپاگاندا برای خود جمهوری اسلامی تاثیر داشته و تعداد زیادی قاتل و جنایتکار رو تربیت کرده برای روز مبادا. برای همین درست اکثریت جامعه در مدارس از اینها الگو نمیگیرن، ولی اونها یک جامعه هدف دارن و اون جامعه هدفشون رو جذب میکنن و اینها ایدئولوژی شر رو بهشون تزریق میکنن و نتیجه شما در اون 2 روز 18 و 19 دیما و کشتار 50 هزار نفر دیدیم که چگونه این جنایتکاران آمدن و این همه آدم کشتند، حتی در بیمارستان ها. برای همین ایدئولوژی های شر، ایدئولوژی های کلیتگرا مثل اسلام، مثل مارکسیسم بسیار بسیار مخربن و میتونن روی تعدادی از افراد جامعه تاثیر بذارن
و اینها رو شستشوی مغزی بدن. ببینید جمهوری اسلامی اگر که 5 سال پیش 6 سال پیش به من میگفتین که این اتفاقات قراره در جمهوری اسلامی بیفته و آدمای بی‌حجاب بدون روسری بیان در مراسم‌های حکومتی، من به شما میخندیدم قاعدتاً. ولی دیدیم که این اتفاق افتاد و بعد از جنبش زن زندگی آزادی در 1401 اصولاً داستان حجاب برای همیشه بسته شد. جمهوری اسلامی مثل یک موجودی که در حال مرگ و خودش رو وقف میده، با اون شرایط داره خودش رو وقف میده و برای همین از روی خطوط قرمز خودش هم گذشته. حجاب خط قرمز جمهوری اسلامی بود. من فکر نمی کردم که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان از روی این خط قرمز عبور کنه، ولی ما دیدیم به خاطر بقای خودش داره عبور میکنه و متاسفانه افرادی هم هستن در داخل جامعه به خاطر پول وارد این سیرک‌های حکومتی میشن و خودنمایی میکنن، ولی اکثریت جامعه، اکثریت مطلق جامعه این رفتارها رو قبول نداره و جمهوری اسلامی جنگ روایت ها رو باخته و این پروپاگاندا هیچ ارزشی نداره و در میان مدت و بلند مدت باعث سرنگونی جمهوری اسلامی خواهد شد به هر صورت. بله، منم باهاتون هم عقیده هستم. یه مصرف داخلی رو داره فقط برای اون تعداد کمی که در واقع همونا هستن که نظامشون رو داخل کشور با قتل و جنایت حفظ کردن و خب شعارشونه دیگه، اصلا رهبرشون گفته بود حفظ نظام از حفظ اسلام حتی در واقع مهمتر هست براشون و به همین دلیل من فکر میکنم جناب آریان بخشی از بدنه سنتی و مذهبی جامعه هم دیگه باشون همراه نیستش، که چون داره میبینه باورهایی که اونها داشتن، باورها و اعتقاداتی که داشتن با اعتقادات و باورها و ایدئولوژی جمهوری اسلامی متفاوت هستش و به هیچ در واقع اصلی پایبند نیستن بجز فقط حکومت کردن و در واقع زور گفتن و قتل و جنایت و تجاوز که میوه ها و ثمره جمهوری اسلامی است. بریم یه ویدیویی با هم نگاه کنیم، برگردیم و من سوال آخر رو از شما بپرسم. بله، پرفورمنس اعتراضی رو دیدیم از ایرانیان خارج از کشور. مقایسه کنید دیگه خودتون اینو با اون سیرکی که داخل کشور راه انداخته جمهوری اسلامی و از پرستوهای صورتی پوش نظام. واقعا گریه داره، خنده نداره این کاری که من دارم به خودم میگم، این اتفاقی که داره بر سر ما میفته. حالا تو همین راستا من دوست دارم سوال آخرم رو اینجوری ازتون بپرسم. خب میدونم قطعا شما بر اساس علم سیاست تحلیل میکنید، نه بر پایه احساسات. ما با چنین حکومتی در واقع روبرو هستیم که داریم میبینیم چه جوری داره سعی میکنه، تلاش میکنه حداقل اون قشر بسیار اقلیتی که باهاش همراه هستن و دارن کمک میکنن به حفظ نظام و نگه داره برای خودش. اما این حکومت اصلا به آینده خودش اطمینان داره؟ یعنی اینا فکر میکنن مثلا شب که اینا میخوابن یا با هم جلسه میذارن، فرماندهای سپاه به این باور دارن که 10 سال 15 سال آینده بر ایران حکومت میتونن بکنن، یا نه راهکار دیگه ای نداره، چاره دیگه ای نداره، مجبور این واکنش‌ها رو نشون بده، یا اصلا بلد نیست به جز این واکنشی رو نشون دادن؟
ببینید جناب مهربانی، من یه مثال برای شما میزنم. ما در سال 2019-2020 با یک پدیده مواجه شدیم در جهان به نام ویروس کرونا. بله. ویروس کرونا خیلی در اوایل آدما رو کشت، ولی ویروس یک پدیده هوشمندی است و آمد خودش رو وقف داد با شرایط جدید و آمد کشتن خودش رو ضعیفتر کرد، میزان کشتار انسان ها رو، که بیشتر در بدن انسان ها بمونه. برای همین ما دیدیم سویه های بعدی کرونا هی ضعیفتر شد، کشتارش کمتر شد، ولی موندگاریش الان بیشتره و در خیلی از بدنهای ما هم حالا وجود داره. به هر صورت جمهوری اسلامی هم مثل ویروس کرونا است، یعنی اینکه خودش رو وقف میده تا بیشتر زندگی کنه. ببینید متاسفانه من باید اینو بگم که اگر که کشورهای جهان مخصوصا امریکا و اسرائیل به کمک ملت ایران نیان، جمهوری اسلامی با سیستم کشتار و سرکوب خودش میتونه تا دهها هم ادامه حیات بده. یعنی اینکه این نوع حکومت ها توانایی اینو دارن که با کشتار خیلی بیشتر ادامه بدن. ببینید حکومت جمهوری اسلامی یک حکومت ایدئولوژیک اسلامی است. شما باید ایدئولوژی اسلام شیعه رو خیلی خوب بشناسید که اینها خیلی هاشون معتقدن یک روزی امام زمان ظهور خواهد کرد و جهان رو تسخیر خواهد کرد و ما باید تا اون روز منتظر باشیم. این ورژن ولایت فقیه هم اعتقاد داره که ما باید خودمون رو آماده کنیم برای روز ظهور. برای همین اینها یه اعتقادی دارن که ما باید شرایط رو فراهم کنیم برای ظهور. برای همین به هر طریق ممکن باید این حکومت ما ادامه پیدا کنه، حتی به قیمت کشتن هزاران، صدها هزار نفر. برای همین شما با یک سری موجودات آخرالزمانی مواجه هستید که هدف براشون بسیار بسیار مهمه، حتی اگر تعداد زیادی آدم کشته بشن. برای همین اینها تا لحظه آخر مقاومت میکنن و خیلی هاشون هم کشته خواهند شد، ولی بر روی ایدئولوژیشون هستن، به خاطر اینکه یکی اینکه معتقدن و دو اینکه جایی برای رفتن ندارن. کدام کشور در جهان حاضر اینها رو پناه بده؟ هیچ جا، همه تحویلشون میدن. برای همین فکر میکنم که این حکومت ها، این نوع حکومت ها به روش مسالمت آمیز نخواهند رفت. همونطور که استالین به روش مسالمت آمیز نرفت، همونطور که هیتلر به روش مسالمت آمیز نرفت. اینها اگر که امریکا و متفقین به آلمان هیتلری حمله نمی کردن، هیتلر تا همین الانش هم میتونست حکومتش ادامه پیدا بکنه. برای همین راهی نیست جز سرنگونی خشن در مورد این حکومت ها. بله، کاملا باهاتون موافق هستم. منم با صندوق رأی که دموکراسی که اینا در واقع دست از حکومت بر نمیدارن و خوشبختانه مردم شجاع و غیور به پا خواسته ایران نشون دادن به ما، واقعا 18هم 19هم، نه به ما، به تمام دنیا، که عزمشون چقدر در رابطه با این خیزش انقلابی و تغییر این حکومت مصمم هستن و ارادهشون قوی هستش، هر بهای سنگینی هم حتی براشون داشته باشه. و من شکی ندارم قبل از طلوع حالا امام زمان خیالیشون به باور خودشون غروب جمهوری اسلامی رو ما خواهیم دید و تمام خواهند شدش. مرسی، ممنون. توماج آریان دکترای علوم سیاسی با ما همراه بودن و در رابطه با موضوعی که امشب داشتیم با هم دیگه صحبت کردیم و تحلیلایشون رو شنیدیم. متشکرم. زنده باشید. خب عزیزان، یه جا خیلی توی بحثمون من لذت بردم، شاید اون غرور ملی در واقع برانگیخت غرور ملی من و صحبت توماج آریان. گفتن اسلام حتی زبان مصر رو در واقع نابود کرد. خب حالا ما هم کلمات عربی داریم، اما اون چارچوب و پایه زبان فارسی رو نگه داشتیم و مهمتر از اون فرهنگ ایرانیو، و این یک دلیل بیشتر نداره، اون در واقع غیرت و اون فرهنگ و منش ایرانی که تو رگ و خون ما هستش. بریم یه ویدیویی با هم ببینیم در رابطه با تمدن ایرانی، برگردیم ادامه برنامه رو ببریم جلو با هم دیگه. کجای دنیا سراغ دارید شما یه ملتی رو که
بیاید حمله مثل حمله عرب، حمله مثل حمله مغول، حمله مثل حمله تاتار رو تحمل بکند و رسم زندگی و تمدن رو به اونها بیاموزد، متمدنشون کند، در کوره درک و فهم و شرف و شعور خودشون ها رو ذوق بکنند. ما ملت ایران به حکم دلایل تاریخی، به حکم مدارک تاریخی، به حکم همین بقامون، به حکم همین چهره هامون که 30 قرن نتونستن چهره ما رو عوض بکنن، نه چهره صورتمون رو، نه چهره سیرتمون رو، ما یک ملتی هستیم که در مقام مقایسه از وطن پرست‌ترین ملل. بله، این فرهنگ ما هستش، تمدن ایرانی هستش و هیچ حکومتی، هیچ در واقع نظامی نمیتونه تغییرش بده. شکر برای خداوندمون که وعده داده، به ما قول داده، تعهد داده که ایران ما دوباره از خاکستر همچون ققنوس پر خواهد کشید، بلند خواهد شد و از اون استفاده میکنه، نه فقط برای ما ایرانی ها. برنامه‌های خدا، ما وقتی ما تو حوزه کوچیکتر تو زندگیمون هم نگاه میکنیم، همیشه برکت فقط برای خود ما نیستش. میبینیم از ما استفاده میکنه، از اتفاقاتی که در زندگی ما میفته استفاده میکنه برای افراد دیگه. این پازل اینا به همدیگه وصل میشه، داخل همدیگه میره برنامه‌های خدا. و ما میدونیم برای ایران هم همینه. ایران روی افغانستان، کشورهای حاشیه خلیج فارس، به خصوص کشورهای مسلمون، در واقع نمادی خواهد شد که نتیجه و میوه و ثمره اسلام رو دیده و شوربختانه ما داریم میبینیم اسلام چطور داره در غرب گسترش پیدا میکنه، در کشورهای اروپایی، حتی در آمریکا بعضی از ایالت‌ها، ایالت تگزاس که ما درش هستیم، حتی به مراتب بیشتر. اما ایران نمادی خواهد شد، الگویی خواهد شد که ببینن این میوه و ثمره 47 سال حکومت در واقع اسلامی هستش و خدای حقیقی، خدای محبت کاملا برخلاف اون هست. یکی از قسمت هایی که ما تو برنامه وطن هر بار انجامش دادیم و خیلی به اون اعتقاد داریم، چون یکی از مظهرهای قدرت ما هستش، یکی از المانهایی هستش که به ما کمک میکنه با همدیگه یک دل قدرتمون و ایمانمون رو دوباره یک بازبینی بهش بکنیم و بدونیم خارج از تمام این اخبارها، این خبرهای سیاسی، خداوند ما وعده‌ای که داده انجام میشه و در عالم قسمت روحانی، در عالم در واقع روحانیت، خداوند برای ما حرکت میکنه و چه چیزی قوی‌تر و بزرگتر از دعا کردن، اون هم به صورت جمعی. خب امشب ما آسیاج عزیز رو داریم که با ما همراه هستن و میخوان ما رو برکت بدن و برامون دعا کنن. آسیا جان، صدای منو داری شما؟ بله، درود و خسته نباشید خدمت همه همکارای عزیزم توی شبکه 7. مرسی که از من دعوت کردیم. مرسی، متشکرم. خیلی خوشحالیم که تو با ما هستی. در واقع 10 می بودش که روز مادر بود و 8-9 روز پیش بود. وقتی من تبریک در واقع روز مادر شما رو تو کلیسای 7 دیدم، انقدر قشنگ و احساسی بود، تحت تاثیر قرار گرفتم و خدا رو شکر میکنم برای دل و قلبی که به عنوان یک جوان ایرانی داری برای کشورمون، برای وطنمون. آسیا جان لطفاً ما رو برکت بده. منم با شما همدعا خواهم بود. مطمئنم بینندگانم الان برای چند دقیقه ما رو همراهی خواهند کرد که دعا کنیم برای ایرانمون و هر موضوعی که حالا تو قلبت هست. من نمیخوام بهت خط بدم یا هدایتت کنم به موضوع خاصی. آزاد هستی، این تریبون در اختیار شما ما هستش که با هم دعا بشیم. علی جان عزیزم ممنون، شکر برای وجودت واقعا و جلال بر مسیح. من دعای خودم رو با مزمور 94 شروع می کنم و در ادامش دعای شفاعتی رو که خداوند در دلم گذاشته اعلام می کنم بر سر مردمان عزیز کشورم. ای خدای انتقام گیرنده، ای یهوه، ای خدای انتقام گیرنده، تجلی فرما. ای داور زمین سربرافراز و متکبران را سزاده. شریران را تا به کی خداوند، شریران تا به کی شادی خواهند کرد؟ سخنان گستاخانه جاری می سازند و همه بدکاران لاف می زنند.
قوم تو را ای خداوند له می کنند و بر میراث تو ستم روا می دارند. بیوه زنان و غریبان را می کشند و یتیمان را به قتل می رسانند و می گویند خداوند نمی بیند، خدای یعقوب در نمی یابد. اما تو می بینی ای خدای اسرائیل، تو اشک‌های پنهان مردم ایران را می بینی. تو آه مادرانی را می شنوی که هر شب برای فرزندان زندانی و اعدام شدهشان گریه می کنند. خداوندا به جوانان سرزمینم رحم کن، به آنانی که در تاریکی و ترس زندگی می کنند، به آنانی که امیدشان زیر فشار ظلم شکسته شده است. ای قدوس اسرائیل، نان را به سفره‌های خالی مردمم بازگردان، شفقت را بر دلهای خسته و امید را بر چشمان کمسوی مردمم عطا فرما. تو ای خداوند فریاد کارگران خسته را میشنوی. تو درد پدرانی را میبینی که شرمنده فرزندان خود شده اند و تو اشک دختران و پسران جوانی را میبینی که آیندهشان در غبار ناامیدی پنهان شده است. ای خداوند لشکرها، دست ظلم را از ایران و ایرانی کوتاه کن. خون بیگناهان را فراموش مکن ای خداوند. به عدالت خود همچون نوری عظیم بر سر ایران ما بتاب ای خداوند. دلهای سنگی دولت مردان را نرم کن و در میان تاریکی نور خود را ظاهر ساز. بگذار مردم خسته ایران بدانند که تو یهوه نزدیک دلشکستگان هستی. خدایی که می‌بیند، می‌شنود، نجات می‌دهد و فراموش نمی‌کند. ای خداوند، ایران عزیزمان را به تو می‌سپاریم و نگران نخواهیم بود، زیرا که تو امین و وفادار هستی. به نام نامی عیسی مسیح، آمین. آمین آمین. مرسی آسیا جان، متشکرم بابت مزموری که خوندی و دعای قشنگی که برای ما انجام دادی. بسیار عالی. خب تو صحبتامون همیشه به این اشاره میکنیم که شجاعت، دلیری بخشی از ایرانی ها هستش، فقط هم در حد حرف نیست. طی سالها ما نشون دادیم، قبل از اصلا این جمهوری اسلامی در تاریخ ما در واقع ریشه داره و شاید آخریش و در واقع یکی از تازه تریناش، نمیتونیم بگیم آخریشون، از نظر ما، از نظر من و تمام ایرانیان خارج از کشور، زندگی در شرایط الان با این تورم، با این شرایط، زیر سایه ترس از جنگی که در واقع میدونیم بیشترین آسیبا به جمهوری اسلامی میزنه نه مردم، اما به هر حال خسارتایی همراه داره، اینه که مردم دارن داخل ایران زندگی میکنن، ادامه میدن با امید یا حتی در ناامیدی که وظیفه ما هستش که به اونها امید بدیم. اما یکی از این تازه ترین شجاعت ها 18 و 19 دی بود و چه افراد شجاع و دلیری به خیابان رفتن برای ملتشون، برای کشورشون، فارغ از هر لهجه و گویشی، از هر منطقه‌ای از ایران، بلکه کل ایران به پا خواست و در سنین مختلف، زن و مرد، پیر و جوان، یک صدا با یک هدف. کاری که ما الان باید داشته باشیم عبور از جمهوری اسلامیه. در واقع دعواهای سیاسی، اختلاف نظرهای حزبی، حالا من چپ هستم، راست هستم، طرفدار نظام پادشاهی هستم، جمهوری خواه هستم، از حزب مشروطه، اینا اصلا الان بحث نیست، صحبت نیستش. ما الان فقط یک دشمن داریم، اون جمهوری اسلامی هست و باید با اتحاد همدیگه شکست بدیمش. و هر کسی میبینیم توی این مسیر برخلاف این باور هستش، مطمئن باشید از ماندن جمهوری اسلامی داره یک سود و منفعتی میبره. اما بحثمون دور نشیم، این افراد، این قهرمان ها، وقتی به زندگیاشون نگاه میکنیم آدم‌های معمولی بودن، از بچگی، از دوران بلوغشون، جوانیشون، درس خوندنشون، کار کردنشون مثل من و شما بودن و آرزوشون چیز بزرگی نبود، سهم بزرگی از این دنیا نمیخواستن،
فقط میخواستن آزاد باشن، فقط میخواستن کسی بهشون نگه چی بپوش چی نپوش، فقط میخواستن کار داشته باشن، فقط میخواستن بعد از سالها تلاش کردن، حالا چه تحصیلشون چه کار کردن، یه حرفه یا یاد گرفتن، بتونن اونو ارائه بدن، بتونن یه حداقل درآمدی داشته باشن. وقتی از صبح میرن سر کار، شب که برمیگردن خونه، عصری که برمیگردن خونه، بتونن با خانوادهشون، با دوست و رفیقشون وقت بگذرونن بدون ترس از اینکه کی قراره بهشون گیر بده، کجا برن، آزاد باشن تو انتخاب دینشون. خواسته های حداقلی که ما داریم میبینیم. اصلا خنده داره تو دنیای غرب بخوای اونو دوباره باز تعریف کنی، چون جا افتاده است برای فرهنگشون. برای ما هم بود، یه زمانی ما هم این شکلی بودیم، اما متاسفانه گول خوردیم، گول حرفای شیرین و قشنگشون خوردیم. هر چه بود گذشت. بریم امروز داستان یکی از این قهرمانا رو ببینیم کی بود و چه زندگی داشتش. با ما همراه باشید با دیدن ویدیوی جاویدنامه امشب. نازنین عزیز نازنین ما بود، نور چشم ما بود، خواهر خوشرو. 17 سالش فقط بود که جمهوری اسلامی کشتش. قانوناً بچه بود، زیر سن 18 سال. و چه نازنین هایی که از ما گرفته شد. اما هدفمون، راهی که باید ادامه بدیم، نازنین برای ما مشخص کرده. ما حق نداریم یه قدم پاپس بکشیم. ما حق نداریم به حرمت خون نازنین و نازنین ها، عرفان ها و تمام عزیزانی که در این راه کشته شدن، جاویدنام شدن، بگیم خسته شدیم، بگیم ناامید شدیم، بگیم دیگه فایده نداره. نه، هدف و راه مشخصه. یکی از توی این شرایط سخت، من خودم واقعیت اینه عزیزان، خب طبیعیه احساسات انسان بالا پایین میشه، یه روزی ناامیدیم، یه روز امید داریم، اما محکوم هستیم به ادامه دادن، باید ادامه بدیم. یکی از راهکارها، راه حلایی که من دارم همین، میام وقتی تو استودیو با بچهای پشت صحنه، وقتی با افرادی که نزدیکان من هستن جمع میشیم، صحبت میکنیم. یه زمانایی واقعا هممون بغض داریم، گریه میکنیم، اما اینکه میدونی یه آغوشی هست، یه مرهمی برات هستش، یا دو تا گوش هست که بشنود، بدون اینکه قضاوتت کنه، بدون اینکه بخواد بگه وای علی این شکلیه، وای علی این حرفو زد، اونو نه، هست تا تو رو بشنوه. علی که خشمگینه، علی که مگه علی وقتی مسیحیه نباید خشم پیدا کنه، نباید ناامید بشه، نباید غم پیدا کنه. این احساساتیه که بدن ما هست، خدا تو بدن ما قرار داده. اما اونا به من کمک میکنن که در اون خشم نمونم، با اون خشم ادامه ندم، با اون ناامیدی و غم روزم و شب نکنم. و این یکی از قشنگی های جمع شدن و گرد هم اومدنه. امسال، تابستون امسال، ما کنار همدیگه هستیم. کجا؟ توی آلمان. بچه ها پوسترش رو اگه لطف کنن بذارن. بله، کنفرانس 4 روزه، در واقع ورود به سرزمین وعده، که دکتر هرمز شریعت عزیز، دانیل جان هستن و تیم پرستش کلیسای 7 به همراه دریای عزیز.
همه با هم کنار همدیگه به مدت 4 روز در واقع در شهر اشتوتگارت آلمان، نزدیک اشتوتگارت آلمان هستیم. تاریخش مشخصه، جزئیاتش مشخصه و فقط شما کافیه که اسکن کنید. این QR کدی که اونجا هستش رو اسکن کنید و میتونید ثبت نام کنید. من میدونم تعدادش محدود هستش، فکر میکنم 135 تایه که آخرین بار نگاه کردم نزدیک به 100 تاش در واقع پر شده بود افراد و این تعداد کمی که مونده، اگه دوست دارید این زمانو کنار خواهران و برادران خودتون، هموطنان خودتون باشید، من دعوتتون میکنم که شرکت کنید. بسیار عالی. برنامه امشب در رابطه با موضوعاتی که در واقع داشتیم برای خود من جالب بود. یه جایی خنده های من از سر در واقع واقعا هرس بود، از سر خشم و عصبانیت بود که انسان به کجا میرسه که خودشو، فرهنگشو و مهمتر از هر چیز شاید شرفشو بفروشه به خاطر بقای خودش، به خاطر در واقع 1 کیلو برنج، به خاطر 2 عدد روغن بیشتر و شرم بادش. اما این افراد گم شده هستن. این افراد انتخابی که کردن، اگه دستشون به خون آغشته نیست، ما وظیفه داریم نهایت تلاش رو بکنیم که شاید برگردن. اما انتخاب خودشونه و مشخصه. آدم میتونه بهشت رو انتخاب کنه، میتونه جهنم رو انتخاب کنه. آدم میتونه سمت نور بایسته، میتونه سمت تاریکی. و ما میدونیم که نتیجه تاریکی هلاکت هستش. ما از عدالت خداوند خوشحال هستیم، از مرگ کسی در واقع خوشحال نمیشیم. من داشتم به اعدامی ها نگاه میکردم، افرادی که جمهوری اسلامی تو این چند وقت اخیر از ما گرفتش، دانشجو، نخبه، ورزشکار. بعد دیدم به اتهام در واقع افرادی که با گروه مجاهدین بودن. برای ما که فرقی نداره، مجاهدین جمهوری اسلامی، ایدئولوژی یکی، اصلا سیستم و چارچوبشون یکی، با هم همکاری داشتن این شورش 57، اما انسان بودن، کشته شدن. من ناراحت از این میشم که انتخابشون این بوده متاسفانه و نتیجه انتخابشون رو دیدن. قطعا از مخالفین سرسختشون هستیم و همونطور که جمهوری اسلامی دشمن ما هست، مجاهدین خلق هم هستن. اما کاش که یک زمانی در واقع با خودشون میشستن، فکر میکردن. و اگه تویی که هنوز بر حسب اتفاق داری این برنامه رو میبینید، دستت هنوز به خون آغشته نیست، تا الان اشتباه کردی، گول خوردی، فکر کردی اینا بابا خدا پیغمبر رو قبول دارن، بشین فکر کن ارزششو داره؟ ارزش این نازنین رو دیدی؟ صورتشو، امیدشو، فقط 17 سالش بود. بقیه رو دیدی؟ بچهای مینا، کیان پیرفلک، کودکانی که کشته شدن رو دیدی؟ ارزششو داره؟ به خاطر چی؟ به خاطر کی؟ به خاطر این فرمانده سپاه که همشون رفتن تو زمین، نزدیک هسته زمین قایم شدن؟ براشون تو مهم نیستی؟ یه وایس نیومده، از یه ویدیو نیومده بیرون از رهبر جدید نظامشون. اگه وقتی برات هنوز مونده، انتخاب کن، سمت مردمت باش، سمت درست تاریخ رو انتخاب کن. جمهوری اسلامی نمیمونه، همونطور که هیتلر نمود، همونطور که استالین با اون همه موشک هسته‌ای نمود. مطمئن باش جمهوری اسلامی نابود خواهد شد. 1. انتخاب خدا نیست برای ایران. 2. انتخاب مردم هم نیستش. مرسی، ممنونم. امیدوارم حداقل 1 نفر این صحبت ها رو که باید میشنیده شنیده باشه. اجازه دادید مهمون خونه های شما باشیم. فردا شب چهارشنبه ساعت 10 شب به وقت ایران با ما همراه باشید در برنامه وطن. تا برنامه دیگر، بدرود، خدا نگهدار.